به نام خالق زیبایی ها. درود بر همه شما دوستان و عزیزان. ششمین جلسه آموزش هنر زیبای پرتوزی رو با همدیگه دنبال میکنیم. دوستان عزیز، در بوتجرقه بعدی آموزش های دیگه ای رو ما کار کردیم، از جمله دوخت مربع‌دوزی به سبک جدید و خطوط عمودی و افقی که با رنگ‌های مختلف بینش قرار گرفت. در این قسمت دوخت گیسباف رو کار کردیم و قسمت‌های مرکزی مثل پته قدیمی با پتک ساده پر کردیم، ساتندوزی و دوخت تیغ ماهی، چون اینها دوختایی بود که تکرار شده بود. من دیگه فیلمش رو برای شما نذاشتم، پر شده و آماده میبینید. فقط این قسمت هستش که حالا توضیح این کار رو براتون خواهم داد. دو نوع دوخت دیگه مونده که کار کنیم. دوخت گندمی هستش و دوختی که در بین شکست ها به نوع دیگه ما کار میکنیم. در اینجا من یه قسمت رو کار کردم که شما ببینید و انشالله ادامهش رو با هم میزنیم. این دوخت به این صورت هستش که دو تا پتک یک سوزنه کنار هم زده میشه، یک فاصله گذاشته میشه به اندازه دو تا پتک و دوباره دو تا دیگه زده میشه که با دو رنگ متفاوت این قسمت ها رو پر میکنیم. گفتیم که در این قسمت ها میتونیم از رنگ سرمه‌ای، جگری و یا سبز استفاده کنیم. در بوتجرقه قبلی ما از سبز و رنگ زرشکی استفاده کردیم و در مرکز هم همینجور. حالا در این بوتجرقه از رنگ سرمه‌ای و جگری استفاده میکنیم. حالا دوخت رو با هم میریم تا انشاءالله یاد بگیریم. خب دوستان عزیزم، ببینید این همون پتک یک سوزنه هستش که کنار هم قرار میگیره و یک فاصله فرضی شما میذارین به اندازه دو تا به قول معروف پتک یک سوزنه و پتک جدیدتون رو اجرا میکنید به این صورت. این دوخت به صورت مورب ما بین شکست ها قرار میگیره. پس از بالا سوزن میاد پایین، فرو میره، از وسط کار خارج میشه، بست زده میشه، دوباره سوزن میاد در رأس کار و در کنار پتک قبلی و دوباره یک پتک یک سوزنه کنار این قرار میگیره. دوباره به اندازه دو تا پتک یک سوزن فضا خالی میذاریم تا با رنگ دیگه بعد پرش کنیم و دوباره این دوخت رو تکرار میکنیم. در اصطلاح خود کرمانی ها این دوخت کنار هم رو به اصطلاح میگن جفتو، یعنی به صورت جفت این کوک ها، این دوخت ها زده میشه. به این ترتیب جلو میریم تا محیط دور کارمون کاملا پر بشه. خب دوستان عزیزم، ما جفت رنگ سرمه‌ای زدیم، فاصله گذاشتیم و الان میخوایم با رنگ زرشکی مابین این قسمت ها رو به همون صورت پتک یک سوزنه کنار هم پر کنیم. پس دو تا پتک یک سوزنه در فاصله‌ای که در این قسمت قرار گرفته زده میشه. الان اینجا به خاطر اینکه ما از اون رنگی اصلی کار استفاده کردیم شاید وضوح کاملی نداشته باشه، ولی دوختش همون پتک یک سوزنه هست که به سادگی جفت کنار هم قرار میگیره. به این ترتیب ما بین کار رو من قبلا این رو دوخت زدم و الان براتون تکمیلش میکنم. پس ببینید از
بالا به سمت پایین از مرکز سوزن خارج میشه، بعد زده میشه و دوباره کنار اون سوزن خارج میشه و همین کار تکرار میشه. از زیر رد میکنیم و میریم به قسمت بعدی، دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. خب دوستان ببینید به همین ترتیب، حالا اینجا رو من بهتون نشون بدم، حالا نمیدونم انشالله که واضح باشه. به صورت جفت جفت 2 تا قرمز 2 تا سرمه‌ای. شما میتونید از رنگ سبز استفاده کنید، از این 3 رنگی که گفتم بنا به سلیقه خودتون، ولی در پته های جدید بر اساس سلیقه رنگ بندی خودشون این فرمی که من به شما گفتم اصالت کاره، ولی یه سری با رنگ های متفاوتی کار میکنن بر اساس سلیقه خودشون که اونم به نوعی وجود داره و هر کس میتونه به سلیقه خودش رنگ‌آمیزی کنه. پس جفت جفت 2 تا سرمه‌ای و 2 تا قرمز به این ترتیب پیش میریم تا محیط دور کارمون تمام بشه. خب دوستان برای مرکز کار ما قبلا به 2 صورت دوخت زدیم، یکی پتک 1 سوزنه به صورت افقی و به صورت عمودی که این رگ برگ ها رو ایجاد کردیم. حالا برای مدل دیگه میتونیم از این کار استفاده کنیم که من قبلا زدم. شما میتونید ببینید همین کاری که در حاشیه انجام دادیم، 2 تا پتک جفت 1 سوزنه زدم، فاصله ایجاد کردم و حالا بینش 1 پتک 1 سوزنه پر میکنم این فضا رو. پس اینجا همون دوخت تکرار میشه، فقط 1 پتک 1 سوزنه با 1 رنگ و پتک سوزن 2 پتک 1 سوزنه با رنگ دیگه پر میکنیم که نقش ما تغییر کنه به این صورت. پس ما بین کار رو با پتک 1 سوزنه پر میکنیم. امیدوارم که مشخص و واضح باشه کار. به این صورت از 2 رنگ برای گلبرگ استفاده میکنیم. و به این صورت گل ما تکمیل میشه. خب دوستان عزیز، از دوخت دیگه ای میخوایم در این فاصله استفاده بکنیم که بهش میگن دوخت گندمی. دوخت گندمی در واقع همون پتک 1 سوزنه هستش که به صورت مثل 2 تا پرانتز مقابل هم قرار گرفته و این دوخت رو تشکیل داده. فقط نکته مهم این که ما برای دوخت این قسمت ها از مرکز کار به 2 قسمت در نظر میگیریم و جهت رو مشخص میکنیم. من از این قسمت به این جهت رشد دوختم رو زدم و الان از این قسمت به سمت رشد دوختمون رو ادامه میدیم. پس جهت به این سمت میشه. با هم دیگه کار رو انجام میدیم. ببخشید سوزن خارج شد. خب همین ابتدا این بستی که روی کار میخوره حکم یک گره محکم رو داره. پس نیاز به گره زدن و یا رد کردن نخ از پارچه نیست. به این صورت ببینید یکی به سمت چپ و یک دونه به سمت راست مقابل هم زده میشه و به سمت بالا میره.
میایم قسمت این طرف، یک بار سمت چپ، یک بار سمت راست. سوزن از اینجا خارج شد، میاد اینجا وارد میشه، از وسط کار بیرون میاد، بعد زده میشه، دوباره سوزن میره رأس کار، خارج میشه، دوباره از ابتدا به قسمت پایین که قبلا نخ خارج شده فرو میره، از مرکز کار خارج میشه، بس زده میشه و میریم سمت دیگه کار. به همین ترتیب جفت جفت این دوخت ها رو میزنیم و دوختمون رو کامل میکنیم. پس در واقع همون پتک یک سوزنه هستش که فرم گرفته و به شکل گندمی در اومده. نکته مهم این که فاصله هایی که شما قدم برمیدارید، نخستون رو به جلو پیش میبرید و فاصله بین دو تا گندم باید دقت کنید که یکسان در بیاد تا یه دوخت تمیز و مرتبی داشته باشیم. خب یک بار دیگه با هم تکرار میکنیم. از بالا به پایین، از وسط خارج میشه، بعد زده میشه، سوزن از رأس کار خارج میشه، دوباره میاد پایین کار. یک مقدار اینو از اون حالت صافی باید در بیاریم. نکته مهمش اینه که به صورت یکم کج مورب سوزن خارج میشه و بعد زده میشه که این شکل گندم رو به ما بده. از بالا به پایین، از وسط خارج میشه به صورت کج و ادامه کار. به این ترتیب گندمی ما زده میشه تا این فضا رو پر کنیم. خب دوستان عزیز، این دوخت رو که انجام دادیم میتونیم برای زیباتر شدن کار یک نگین، یک کوک کوچولو داخل این گندمی هامون بزنیم با هر رنگی که دوست داریم. به این صورت سوزن از ابتدا به قسمت بالای کار میاد و خارج میشه، دوباره قسمت بعدی. به این صورت داخل هر گندمی یه دونه کوک زده میشه و باعث میشه کارمون پرتر و زیباتر بشه. به این ترتیب پیش میریم. عزیزان و همراهان، ششمین جلسه آموزش این هنر به پایان رسید. امیدوارم که بتونید بهره کافی رو از این آموزش ها برده باشین. در این دوره دوخت های مقدماتی رو با هم کار کردیم و در 2 جلسه باقی مانده نکاتی در رابطه با مطالب پیرامون این هنر با هم دیگه صحبت خواهیم کرد. روزتون بخیر و نیکی.